هموطنان، اشرف نشانها و شخصیت‌های گرامی، وزیر پومپئو، سفیر کارلا سنز و آقایان برکو و پاتریک کندی، به همه شما درود میفرستم که ساعت‌های طولانی این اجتماع ارزشمند رو پیش بردیم. تشکیل این گردهمایی برای بررسی شرایط حساس و خطیر فعلی ذی قیمته. همچنین به خواهران و برادرانمون در اشرف 3 که از راه دور در این اجتماع شرکت دارند درود میفرستم. دوستان گرامی، امروز 6مین سالگرد قیام بزرگ آبان است. به شهیدان و قهرمانان آن قیام ادای احترام می‌کنیم، به پا می‌خیزیم و به یاد آنها دست می‌زنیم. هموطنان و شخصیت‌های محترم، تشکیل این اجتماع فرصت مغتنمی است برای بازاندیشی درباره مهمترین موضوعی که مسئله اساسی زمانه ماست، اینکه تغییر در ایران چگونه ممکن است. این تحولی است که پیامدهای اون تنها به تغییر مسیر تاریخ ایران و تعیین سرنوشت مردم ما محدود نیست، بلکه اثرات زنجیره‌ای عمیق بر کل منطقه و جهان دارد. این پرسش بر این فرض اساسی بنا شده که به زیر کشیدن رژیم ولایت فقیه هم ضروری است و هم زمان آن فرا رسیده است. همه می‌بینیم که حاکمیت آخوندها به اواخر زمستان خود رسیده است. رژیمی که برای حفظ قدرت اولویت تام و تمامش سرکوب و غارت و جنگ افروزی است. همین استراتژی تغییر ناپذیر اما با اطلاق اضمحلالش شده است. پایگاه اجتماعیش تحلیل رفته و از هر جهت فرسوده و ناتوان است. در جامعه ایران اکثریت بزرگ زنان و جوانان که یا شغلی ندارند و یا کم درآمد هستند نیروی قیام هستند. ساکنان حلبی آبادها و حومه‌های فقر زده، یعنی 1/4 تا 1/3 جمعیت کشور، یک انبار باروت رو تشکیل دادند. نیروی کار ایران که یکی از ارزانترین نیروهای کار در جهان شده، برای به هم زدن این نظم غارتگر بیتاب است و مردمی که زندگی اونها با تورم شدید و با قحطی آب و خاموشی برق در هم کوبیده شده، مترصد به زیر کشیدن رژیم آخوندی هستند. تراژدی خودسوزی جوان مظلوم اهوازی احمد بالدی نمونه گویایی از جامعه آماده انفجار مردم ایران است. آنچنان که رژیم سراسیمه عقب نشینی کرد و شهردار خودش رو کنار گذاشت. بله، به هر جا که نگاه کنید تخاصم شدید جامعه ایران با رژیم حاکم غوغا می کند. این مردم به جان آمده، این کارگران و معلمان و پرستاران و بازنشسته ها و هزاران حرکت اعتراضی اونها در هر سال رود خروشانی است در پی سرنگونی رژیم آخوندی. به دریایی از خون نگاه کنید که میان مردم با رژیم حاکم جاری است، از جمله اعدام بیش از 100,000 تن از اعضا و هواداران مقاومت مردم ایران. از دل همین شرایط است
که در ایران معاصر شهرهای شورشی پدیدار شده و از این شرایط است که نیروی سازمان یافته مقاومت به صورت کانونهای شورشی به پا خاسته است. در برابر این خطرات بزرگ رژیم یارای دست زدن به هیچ گونه اصلاحات سیاسی و اجتماعی را ندارد. سقوط پی در پی اقتصاد کشور کنترل ناپذیر شده و به رغم زیانهای بزرگ جنگ افروزی در منطقه و ادامه برنامه اتمی برای رژیم، خامنه‌ای قادر نیست از اون دست برداره. نتیجه این که تغییر این رژیم ضروری است، اما سوال اصلی این است که تغییر رژیم چگونه و از چه راهی ممکن است؟ آیا اصلاح این رژیم اصلا متصور است؟ آیا باید به منطقی شدن اون چشم دوخت؟ آیا مهار اون امکان پذیر است؟ آیا پاسخش جنگ و دخالت خارجی است؟ یا راه برده به کلی متفاوتی در کار است؟ یادآوری این واقعیت تاریخی شاید برای حضار محترم در خور توجه باشد که مجاهدین نخستین گروهی بودند که برای اصلاح این رژیم طی 2.5 سال اول حاکمیت این رژیم به تلاش‌های دامنه‌داری دست زدند. اما پاسخ رژیم چی بود؟ پاسخش قتل دست کم 54 تن از مجاهدین، اونم در خیابونها به ضرب گلوله و دشنه بود. تازه این قبل از شروع کشتار سراسری مجاهدین در سال 60 بود. در سالهای بعد جریانی از مسئولان شکنجه و اعدام در دهه 60 با نقاب اصلاح طلبی یا اعتدال جویی به صحنه اومدند. رئیس جمهور فعلی خامنه‌ای از عناصر همین جریانه. در دوره کوتاه ریاست اون تا حالا بیش از 2300 نفر اعدام شدند. حالا به یک آزمون تاریخی دیگه توجه کنیم، یعنی سیاست مماشات دولت‌های غرب با تاریخچه‌ای طولانی، تلخ و عبرت آموز. دولت مردان مدافع این سیاست از 4 دهه پیش مدعی بودند که این رژیم رو میانه رو یا مهار میکنند و میتوانند بکنند، اما در عمل به خامنه‌ای فرصت دادند تا خودش رو به نزدیکی بمب اتمی برسونه. نتیجه این شد که راه رشد بنیادگرایی رو هموار کرد و فاجعه بارتر از همه بستن راه تغییر دموکراتیک در ایران بود، از جمله با قرار دادن ظالمانه مجاهدین در لیست‌های تروریستی، با بمباران پایگاه‌های مجاهدین در منطقه مرزی ایران و عراق و با جمع‌آوری سلاح‌های ارتش آزادی بخش ملی بر اساس درخواست مستقیم رژیم. همون اقدامی که به قول روزنامه واشنگتن پست تعادل ژئوپلیتیک منطقه رو در اون زمان به سود آخوندها تغییر داد. حالا سوال اینه که راستی راه حل عملی چیه و آیا نیروی تغییر و آلترناتیوی برای این کار وجود داره؟ 21 سال پیش در پارلمان اروپا اعلام کردم که راه حل ایران نه در مماشات است و نه در جنگ، بلکه راه حل سوم است، یعنی تغییر رژیم به دست مردم ایران و مقاومت سازمان یافته آنها. همچنین به روشنی گفتم که مماشات با این رژیم اون رو
در سیاستهاش تشویق و دست آخر جنگ رو به کشورهای غربی تحمیل میکنه. این پیشبینی حالا مو به مو اثبات شده. با وقوع جنگ در ماه‌های اخیر اثبات شد که سیاست مماشات شکست خورده و اثبات شد که جنگ باعث سرنگونی این رژیم نمیشه. امروز سیاست‌های طولانی مدتی فرو ریخته که خودشون رو راه حل جلوه میدادند، اما سد کننده راه حل واقعی بودند. حالا گذر تاریخ گوش‌ها و چشم‌ها رو به راه حلی باز کرده که به صورت همه جانبه‌ای کتمان و سانسور شده تا به حال. همون راه حل اصیل، همون راه حل مردمی مستقل و آزادی بخش، همون راه و رسمی که در تندبادهای کشتار و قتل عام و شیطانسازی پا بر جا و سربلند مانده است. راه حلی که در پی خواست دیرینه مردم ایران است. این خواست نفی هر گونه دیکتاتوری است، چه از نوع سلطنتی و چه استبداد دینی. مطابق تجربه‌های مکرر در سالهای اخیر، مهمترین خاصیت خیمه شب‌بازی‌های سریالی بقایای دیکتاتوری شاه پر کردن دست آخوندها برای مبارزه با آلترناتیو دموکراتیکه. اما به رغم نیرنگ‌ها، خواست مردم ایران انقلاب دموکراتیک و برقراری یک جمهوری دموکراتیک است و به آن دست خواهند یافت. هموطنان عزیز، امروز سالگرد قیام بزرگ آبان است. قیامی که در سال 98 پایه‌های استبداد دینی را به لرزه درآورد. در آن زمان روحانی رئیس جمهور وقت رژیم گفت آنها سازمان یافته، برنامه ریزی شده و مسلح بودند. آری، آنها سازمان یافته بودند، اما از این به بعد بسا سازمان یافته تر و بسا آماده تر به مصاف شما آمده و خواهند آمد. در روزهای قیام آبان خامنه‌ای اونقدر ترسیده بود که با کشتار دست کم 1500 تن از قیام کنندگان به مقابله با اون طوفان عظیم برخاست. اما اون پدیده خیره کننده که در بطن قیام ظاهر شد، صدها هزار جوان رزم‌آور و بیباک بود که به نبرد برای سرنگونی استبداد دینی برخاسته بودند و این جلوه‌ای از ارتش بزرگ آزادی مردم ایران است. اون جوانهای شورشگر مناطقی از شهرهای شورشی مثل شیراز، بندر ماهشهر و شهریار رو آزاد کردند و حدود 1900 مرکز رژیم رو هدف حمله قرار دادند. وجود چنین قدرت رزمنده‌ای در قلب جامعه مهمترین ویژگی قیام‌های ادامه‌دار ایران است و به این پرسش اساسی که تغییر رژیم چگونه ممکن است پاسخ می‌دهد. این نیرویی است که از هر قدرتی در جهان برای رژیم ترسناکتر است. خامنه‌ای با توسل به حلقه‌های دار به مقابله با اونها اومده و پی در پی برای زندانیان هوادار مجاهدین حکم‌های اعدام صادر میکنه. در مرداد گذشته
دو مجاهد خلق، بهروز احسانی و مهدی حسنی رو اعدام کردند و همین حالا 17 نفر دیگه به اتهام عضویت در مجاهدین در صف اعدام قرار دارن. اینجا من عکسای اونها رو با خودم دارم. همچنین از میان اونها به ویژه میخوام از خانم زهرا طبری، خواهر عزیزم، نام ببرم که اون رو به اعدام محکوم کردند. و همچنین از جواد وفایی ثانی، قهرمان بوکس، جوانی که اون رو بهش حکم اعدام دادند. شجاعت و فداکاری اونها و روحیه رزمنده مجاهدان محکوم به اعدام روحیه استوار نسل به پا خواسته است که برای سرنگونی استبداد مذهبی به میدان آمده است. بله، پاسخ در نمایش ها و جنجال ها و هیاهوی تبلیغاتی نیست. پاسخ در انسان های از خود گذشته است، همچون مجاهدان آزادی در اشرف 3 که همه چیز رو در کفه انقلاب گذاشتند. زنان و مردانی که الهام بخش صدق و پاکی و وفا به پیمان برای جوانان مشتاق آزادی هستند و 60 سال تجربه سیاسی، تشکیلاتی و مبارزاتی را پشتوانه گشودن راه آزادی مردم ایران کردند. پاسخ در کانون‌های شورشی است که اراده مردم ایران رو برای تغییر نمایندگی می‌کنند. آری، همین ها هستند که سرنوشت یک انقلاب را تعیین می‌کنند. انسان‌های مصممی که از فدای هستی خود نمی‌هراسند. آنها که به قول مسعود گام باقی مانده تا قیام را شتابان و با چنگ و ناخن و دندان در می‌نوردند. برنامه ما برای ایران فردا نوشته‌ای بر روی کاغذ نیست، بلکه ترجمان همین رزم و رنج هاست. از این رو تضمین می کند که مردم ما آینده‌ای داشته باشند بدون شکنجه، بدون اعدام، بدون قوانین شرع آخوندی، بدون تبعیض دینی، بدون تبعیض جنسی و بدون تبعیض ملی. جنگ با کشورهای همسایه جای خود را به صلح و همزیستی می‌دهد و به جای برنامه شوم اتمی برنامه‌ای خواهیم داشت برای توسعه اقتصادی و اجتماعی دموکراتیک ایران. ما کشوری می‌خواهیم با یک جمهوری دموکراتیک با یک جمهوری دموکراتیک و انتخابات آزاد، کشوری بر اساس جدایی دین و دولت، مشارکت برابر زنان در رهبری سیاسی و ملیت‌های برخوردار از خودمختاری. و همچنان که بارها گفتم، ما برای کسب قدرت نمی جنگیم. هدف ما انتقال حاکمیت به مردم ایران است. مطابق مصوبه شورای ملی مقاومت ایران، بعد از سرنگونی رژیم یک دولت موقت با عمر حداکثر 6 ماه انتخابات مجلس مؤسسان را برای تدوین قانون اساسی جمهوری جدید برگزار می کند. برای تحقق این هدف دست یاری
به سوی عموم هموطنان دراز میکنم و همه دولت‌ها را فرا میخوانم که مبارزه مردم ایران و نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران را به رسمیت بشناسند. پیروز باشید. با درود بر همه شما.